سلام همه دوستان عزیز، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. تو این ویدیو ما می‌خوایم آموزش تزریق به خود رو بگیم. حالا تو این ویدیو می‌خوام به شما یاد بدم که چجوری توی خونه یه آمپول، یه دارویی که حالا می‌خواید و کسی نیست به شما تزریق کنه، شما اون دارو رو با استفاده از این روش که من میگم به خودتون تزریق کنید. برای اینکه این کار رو انجام بدید شما از عضله ران استفاده می‌کنید. قبل اینکه این آموزش رو من شروع کنم و تزریق به خود رو بگم، چند تا نکته هست که شما اینو باید مد نظر داشته باشین. نکته اول اینه که اون حجم اون تزریق هست که اون حجم تزریق سعی کنین زیاد نباشه، در حد 2 سی سی نهایت 3 سی سی، چون هر چقدر حجم تزریق شما زیاد باشه درد شدیدی رو ایجاد میکنه، چون عضله رون برعکس عضله باسن حجمش اونقدر زیاد نیست و اگه حجم تزریق شما زیاد باشه درد خیلی شدید ایجاد میکنه. نکته دوم اینه که دارویی که شما انتخاب میکنی اون دارو باید در واقع رقیق و داروی شفافی باشه. آمپولای روغنی، آمپولایی که پودری هستن مثل پنیسیلین، این داروها رو هیچ وقت روی رام تزریق نکنید. فقط داروهایی که حجم کم دارن و در واقع شفافن. که حالا من چند نمونهش اینجا دارم بهتون نشون بدم. مثلا این کترولاک هست که آمپول با حجم کم و شفاف هست. در واقع آمپول ویتامین B12 هست که یک آمپول با حجم کم و شفاف. آمپولای پودری و آمپولایی که حجمشون زیاده مثل متوکاربامول یا آمپولای روغنی مثل ویتامین D، اونا رو تزریق نکنید. اونا حجم میتونید تزریق کنید ولی درد خیلی زیاد ایجاد میکنه. اونا باید حتما تو عضله باسن تزریق بشه، مخصوصا آمپولای پودری. بعد حالا اینم اونداسترون ضد تهوع که من حالا امروز یکی از اینا رو میکشم و به خودم تزریق میکنم و طریقه و تکنیک اصولی و درستش رو هم اینجا تو این ویدیو شما قراره یاد بگیرید. مقدمات رو گفتیم، بریم سراغ در واقع تزریق به خود و محل تزریق رو به شما نشون بدم. خب حالا میخوایم در واقع محل تزریق رو توی عضله رام بگیم. حالا من اینجا شلوارک هم پوشیدم که برای اینکه بتونم راحت‌تر به شما نشون بدم. عضله رام رو شما میخواین وقتی میخواین در واقع تزریق انجام بدین، شما یه دستتون رو به این حالت بذارین، یه دستتون رو به این حالت بذارین. این وسط میشه محل مورد نظر ما. خب که من با خودکار الان نشون میدم. شما یه خط اینجا میکشین، خب یه دستم اینجوری بذارین، یه خطم این به این حالت میکشین. این وسط میشه محل مورد نظر ما. حالا این تو این وسط دقیقاً کجا ما باید تزریق کنیم؟ شما اگه از این در واقع زانو بیاین بالا یه خطی بکشین به این حالت، میشه در واقع قسمت بالا بیرونی، یعنی در واقع میشه این قسمت دقیقاً، یعنی وسط این قسمت. شما اگه این دو تا خط که من کشیدم رو در نظر داشته باشین، وسط اینجا میشه محل تزریق ما، یعنی این قسمت میشه محل تزریق ما، اینجا میشه. الان من دارو رو میکشم و تو این ناحیه ما تزریق میکنیم. و نکته که هست اینه که ما چه داروهایی رو روی در واقع رون تزریق میکنیم. حالا توی خونه خیلی ها ممکنه دیده باشین شما انسولینا، شما خیلی ها دیدین دیابتی‌ها رو دیدین که انسولینشون رو روی رونشون تزریق میکنن، یا مثلا خیلی هستن آلرژی به یه چیز، حساسیت به یه دارویی دارن و وقتی مثلا توی خونه دچار اون حساسیت میشن، یه سری داروهای قلمی هست که ما به اینا میگن اپینفرین، که موقعی که فرد دچار علائم در واقع واکنش‌های آلرژیک میشه به یه دارو یا به یه ماده غذایی، اون دارو رو آماده، اون آمپول قلمی آماده داره و روی رونش تزریق میکنه. و داروهایی، حالا میگم داروهایی که شفاف هستن، داروهایی که با حجم کم هستن مثل کترولاک، شما میتونید اینجا تو این قسمت تزریق کنید توی خونه. من الان دارو رو میکشم و تو این ناحیه‌ای که مشخص شده ما اینو تزریق میکنیم که شما ببینید. الان من میخوام داروی کترولاک رو بکشم و به خودم تزریق کنم و شما ببینید که حالا تکنیک تزریق به خود، اینکه شما کمترین درد رو احساس کنین چیه. یه نکته که من یادم رفت بگم توی حالا اول ویدیو اینه که شما هر دارویی که دارین روی رون تزریق میکنین، حالا با هر سرنگی از سرسوزن سرنگ 2 سی سی استفاده کنین. حالا این 2.5 سی سی، این 3 سی سیه، ولی مهم هم نیست. شما حالا 3 سی سی یا 2 سی سی، سرسوزن 2 سی سی یا حالا 3 سی سی استفاده کنین. سرسوزنای خیلی کوچیک استفاده کنین که دردش هم کمتر باشه. پس نکته‌ای هم که من یادم رفت بگم اینه که از سرسوزنای سرنگ‌های 2 سی سی یا 3 سی سی استفاده کنین که درد کمتری رو موقعی که می‌خواین رونتون تزریق کنین حس کنین. الان من این کترولاک رو میکشم و به خودم تزریق می‌کنم، شما ببینید. خب این داروی ما آماده است و اینم پنبه الکل که میریم الان اینو تزریق کنیم و شما ببینید.
فقط نکته‌ای که هست اینه که باید بدونین اینه که وقتی میخواین تزریق کنین، من حالا شفاهیشو بگم بعد حالا انجام بدم. الکل که خب میزنین به این قسمت وسط که بین دو تا خط قسمت الکلتون رو میزنین و میخواین وقت تزریق کنین با شماره 1 2 3 این پوست رو با این دست، اگه مثلا راست دست هستین با دست راست میگیرین، با دست چپ پوست رو میکشین. اگه حالا چپ دست هستین با دست راست این پوست رو میکشین و با دست چپ میزنین. حالا من چون راست دستم با دست چپ شما پوست رو میگیرین به این حالت، یعنی این قسمت که الکل میزنین پوست رو میگیرین میکشین به این حالت، میکشین و 1 2 3 همزمان که اینو میزنین به صورت 90 درجه و دارتی و سری میزنین و همزمان که با این سوزن رو فرو میکنین باید سرفه هم بکنین که ما تکنیک سرفه کردن بهش میگیم. یعنی شما وقتی سرفه میکنین حواس مغز رو از این محل درد پرت میکنین، یعنی یه حواس پرتی برای مغز خودتون ایجاد میکنین که این درد رو خیلی کم حس کنه. پس روشش به این صورتی که اینجا وسط رو الکل میزنین، پوست رو با دست غیر غالب میکشین، با دست غالب به صورت 90 درجه و به صورت دارتی و سریع و همزمان این به این حالت ببین به این حالت میرین داخل در واقع عضله رون. حالا من این کار انجام میدم و شما ببینید. به این حالت این قسمت وسط رو کاملا ضد عفونی میکنیم به صورت دورانی. کاملا این وسط رو ضد عفونی میکنیم، میذاریم الکل کاملا خوش بشه. الکل که خوش شد، چون الکل خوش بشه که دردش کمتر احساس بشه. الکل که کاملا خوش شد بعد میگم با این حالت این پوست رو با این دست میکشیم و به صورت 90 درجه دارتی و سری میریم داخل و همزمان که من اینو میزنم باید سرفه هم بکنم که این درد کمتر حس بشه. بهش میگن تکنیک سرفه کردن یعنی تزریق. خب الکل خوش شده، پوست رو به این حالت میکشین. سعی کنین جایی که ضد عفونی کردین رو دستتون بهش نخوره، خب چون اگه بخوره مجبورین دوباره ضد عفونی کنین. به این حالت پوست رو میکشیم و به این حالت 90 درجه به این حالت 90 درجه نگه میدارین. 1 2 3 به این حالت الان من هیچ دردی حس نکردم، یعنی همزمان که سرفه میکنی این کار رو باید انجام بدی. آسپیره حتما بکنین، آسپیره خیلی مهمه. آسپیره حتما تو هر تزریق شما باید آسپیره رو انجام بدی. آسپیره میکنی و بعد به آرامی این تزریق رو انجام بدی. حالا من یک کم تزریق کردم، زیاد نمیخوام تزریق کنم به خودم. بعد این رو پنبه رو میزنید رو محل تزریق و آروم در میارید به این حالت. به این حالت در میارید و یک کم میتونی حالا ماساژ هم بدین که این درد کمتر حس بشه. پس این شد در واقع تزریق به خود توی خونه. اگه کسی حالا نبود به شما داروی تزریق کنه، میتونین در واقع با این روش توی خونه به خودتون دارو تزریق کنین. فقط حواستون باشه که به اون دارو حساسیت نداشته باشین، یعنی این دارو قبلا زده باشین. داروهایی که حجم کم داشته باشه، از سرسوزن کوچیک استفاده کنین. حالا من دارم همه اینا رو به صورت خلاصه وار میگم از اول تا آخر ویدیو و در واقع داروهایی مثل میگم تو این عضله بیشتر داروهایی که حجم کم دارن تزریق میشه، مثل داروهای آماده، مثل آمپولای رای کننده خون، مثل آمپولای خونساز، مثل انسولین ها، مثل داروهایی که برای در واقع چیز استفاده میشه، آلرژی ها استفاده میشه، بهش میگن داروهای قلمی، همون در واقع آمپولای خودکار قلمی که توی این قسمت تزریق میکنن. و در واقع این آموزش تزریق به خود بود که من توی این ویدیو حالا امیدوارم که خوب آموزش داده باشم و شما هم خوب یاد گرفته باشین. ممنونم که تا این ویدیو با من بودید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.